By the name of God, hello everyone and welcome to our online class. Lesson 21 درس 21 Unit 6 Unit 6 Entertainment Entertainment what does it mean? Entertainment یعنی سرگرمی. It means سرگرمی. Exercise okay. Where are you going? Where are you going? شما در حال رفتن به کجا هستید؟ Exercise 1 Exercise اول Vocabulary ذخیره لغات. Part A بخش A Look at these events به این حوادث یا حادثه ها نگاه کنید. Complete the sentences with the words in the box. تکمیل کنید جملات را با لغات در جعبه. Then listen and practice. سپس گوش کنید و تمرین کنید. Amazing robots ربات های شگفت انگیز. Awesome musicians موسیقیدان های عالی یا برتر. Fascinating animals حیوانات دلچسب. Incredible teams تیم های باور نکردنی یا عالی. Popular movies فیلم های معروف. Thrilling shows نمایش های هیجان انگیز. Number 1 is done. شماره اول کار کرده هستم. Amazing robots walk and talk. ربات های شگفت انگیز راه میرن و گپ میزنن. These thrilling shows این نمایش های هیجان انگیز are fun for children and adults جالب هست برای اطفال و نوجوانان یا جوانان. Learn about these fascinating animals درباره حیوانات جالب یا درباره حیوانات بسیار جالب یاد بگیرید. C6 Popular movies 6 تا فیلم معروف ببینید. For only $18 برای فقط $18. Two incredible teams play on Saturday دو تا تیم عالی یا باور نکردنی بازی میکنه روز شنبه. Awesome musicians play rock and country music موسیقیدان های عالی می نوازند راک و موسیقی محلی. Part B بخش B Complete the sentences with your opinions بگی جملات را تکمیل کنید با نظریه خودتان. Then tell a classmate سپس بگم صنفی خود بگین. به عنوان مثال اولیش کار شده هستم. Roberto Carlos is an incredible athlete یک ورزشکار باور نکردنی هسته یا عالی هسته. Incredible باور نکردنی. شماره بعدی را خودشون بستگی داره بنابر امون نظریه‌ای که دارین پر میکن. به عنوان مثال یک فیلم رنج میگین is a thrilling movie یک فیلم هیجان انگیز هسته. یک حیوان رنج میگین or amazing animals دو تا حیوان میگین که حیوانات شگفت انگیزی هستن. is an awesome singer یک آوازخوان عالی هسته. این شیر اسم یک آوازخوان میگین. is a fascinating class یک کلاس دلچسب هسته. خب اینجا هم یک اسم یک صنف میگین. اینجا نام یک آهنگ میگین is a popular song یک آهنگ معروف هسته. به عنوان مثال Roberto Carlos is an incredible athlete Roberto Carlos یک ورزشکار باور نکردنی هسته یا عالی هسته. Next page we have where plus be going. خب اول یونیت هم اول صفحه داشتیم Where are you going شما در حال رفتن به کجا هستین. خب من استرکچر از در ویدیوی قبلی ویدیو یونیت 5 با WH question what یک جای توضیح دادم
اگر بخواید میتونید در نوت از اون مراجعه کنید. خب اگرم اینجا خلاصه توضیح بدم، where که هسته خودش کجا میشه پلاس بی. بی چی هسته؟ بی تو ویر پای ما هسته، اما ایز آر هسته. بعدش اینجا یک سابجکت استفاده میکنیم، بعدش هم گوینگ خود استفاده میکنیم. where are you going؟ شما در حال رفتن به کجا هستید؟ where is she going؟ او در حال رفتن به کجا هسته؟ where is he going؟ او مرد در حال رفتن به کجا هسته؟ یک استراکچر هسته. مثال های پایین که آوردم، where که where ما هسته، are be ما هسته، you اینجا آورده، going هم خود going هسته. where are you going؟ شما در حال رفتن به کجا هستید؟ خب دیگه چی رقم جواب بدیم؟ I'm going to the basketball game. ما هستم going در حال رفتن to the basketball game به بازی بسکتبال. We're going to the nature center. We're going to the nature center. ما در حال رفتن به nature center هستیم یا مرکز طبیعت اگه فارسی معنی کنیم. معمولا نمیشون کپیتال شده اسم خاص هست. ما در حال رفتن به nature center هستیم. خیلی ساده. اگر یک مثال دیگه ای بگم، where is he going؟ where is he going؟ او مرد در حال رفتن به کجا هسته؟ he is going to party. he is going to party. او در حال رفتن به جشن هسته. exercise 2. exercise دوم language focus تمرکز زبان. part A بخش A. Claudia and her little brother Oscar meet Raphael. کلودیا و برادر کوچکش اسکار ملاقات میکنن رافائل. They talk about where they are going. آنها درباره ای گپ میزنن که در حال رفتن به کجا هستن. Listen and practice. گوش کنید و تمرین کنید. Claudia, Oscar, Raphael. What a surprise. چه سورپرایزه. Where are you going؟ در حال رفتن به کجا هستی؟ I'm going to the basketball game. I'm going to the basketball game. من در حال رفتن به بازی بسکتبال هستم. I want to see the Rockets. I want to see the Rockets. میخوایم راکت ها رو ببینم. اسم یک تیم هستن. They're an incredible team. آنها یک تیم باور نکردنی هستن. Yeah, I know. They're awesome. بله من میفهمم آنها عالی هستن. How about you two? Where are you going؟ درباره شما دوتا چیه؟ شما در حال رفتن به کجا هستین؟ We are going to the nature center. We are going to the nature center. ما در حال رفتن به nature center هستیم. There is a bat exhibit today. There is a bat exhibit today. میگه که اونجا هست یک نمایش خفاش امروز. Really? Do you like bats? واقعا آیا تو خفاش ها رو خوش داری؟ I hate bats, but Oscar thinks they are fascinating. میگه من از خفاش ها متنفر هستم، اما اسکار فکر میکنه که آنها جالب هستن. Part B بخش B. Where are these people going? Where are these people going? این مردم در حال رفتن به کجا هستن؟ Write questions and answers. سوال و جوابات بنویسید. Listen and check. گوش کنید و بررسی کنید. Then practice. پس تمرین کنید. Where's he going? Where's he going? او مرد در حال رفتن به کجا هسته؟ He's going to the movies. He's going to the movies. او در حال رفتن به سینما هسته. خب امی رقم اول نگاه میکنید و سوالات و جوابات می‌نویسید. بعد برای چک کردن ویدیوی مرا پلی میکنید. اینا رو باید قبل از ویدیوی من خودشون رو بنویسید. اوکی. نمبر 2 شماره دوم. Where are they going? Where are they going? آنها در حال رفتن به کجا هستن؟ جوابش چی میشه؟ They are going to the mall. They are going to the mall. شماره سوم. Where are they going? Where are they going? آنها در حال رفتن به کجا هستن؟ They are going to the circus. They are going to the circus. آنها در حال رفتن به سیرک هستن. شماره 4.
Where is she going? Where is she going? او زن در حال رفتن به کجا هسته؟ She is going to the park. She is going to the park. او در حال رفتن به پارک هسته. شماره 5. Where is she going? Where is she going? او زن در حال رفتن در کجا هسته؟ She is going to the gym. She is going to the gym. او در حال رفتن به باشگاه هسته. Where is he going? Where is he going? او مرد در حال رفتن به کجا هسته؟ He is going to the library. He is going to the library. او در حال رفتن به کتابخانه هسته. Exercise 3. Exercise 7. Listening. Where are these people going? این مردم در حال رفتن به کجا هستن؟ Listen and check. گوش کنید و تیک بزنید. The correct information. معلومات درسته. Joanie to a concert. به کنسرت میره. ایره تیک میزنید. Jeremy to soccer practice. به تمرین فوتبال. Cynthia to Sarah's house. Cynthia to Sarah's house. به خانه سارا. Robin to the circus. به سیرک میره. Okay guys, for today it is enough. خب بچه برای امروز درس شما میقدر بس هسته و ادامه درس شما ویدیوی بعدی. تمرین های بخش حتما کار کنید روی کتاب خود و برای چک کردن ویدیوی من پلی کنید. Goodbye, have a good time.